حالا اون قضیه دیتا ریموت. تو دیتا لیر ما یه سری در واقع دیتا سورس داریم که دیتا سورس ها لاجیک اینن که ما انتخاب کنیم که میخوایم الان دیتا رو از مثلا نتورک به یوزر بدیم یا میخوایم از کش مموری بدیم یا میخوایم اساسا استوریج بشه. که ما اینجا دو تا حالا لایه گذاشتیم، ریموت و لوکال. حتی این دو تا میتونن با هم دیگه مرج هم بشن یه لایه فقط دیتا لایه، که باز میگم این خیلی سنگه ایه، در واقع سی دیوگولتی باز وجود نداره که این چیکوندنه خوبه یا چیکوندن اینا رو مرج کنیم خوبه یا اینا رو یکم باز تو خودشون بشونیم بهتره. خیلی به اسکیل پروژه باز رفت داره. اگه یه اپ خیلی کوچیک داریم میزنی احتمالا اگه مرج این چند تا لایه با هم جوابتون رو میده. اگه اپتون حس میکنید که بزرگتر خب اینا رو هی با هم دیگه میشونید. توی این کلن این ریموت و لوکال، توی لوکال ما از روم استفاده میکنیم و حالا دیتا اکسس آبجکت هایی که توش داریم و میذاریم کلن. حالا به این لوکاله بهش کش هم میگم، پرسیستنس هم میگم، استوریج هم میگم، اسما مختلفی براش میذارم. تو لایه ریموت هم که خب حالا رتروفیت رو میذاریم. بعد هر لاجیک دیگه ای که اگه ما میخواییم تو اپمون بذاریم، مثل همون در واقع پلتفرم اسپسیفیک هایی که صحبت کردیم، میتونه تو همین خود دیتا لیر باشه، میتونیم هم ماژولش کنیم. باز خیلی بستگی به این داره که ما میخواییم چجوری پروگرام بشیم. اگه حس میکنیم اون چیزی که داریم میزنیم خیلی قابلیت لایبری شدن داره یا میتونه واقعا به عنوان یه ماژول ازش بعد هم تو پروژه دیگه استفاده شه، خب یه ماژول جداگونش میکنیم. کلن حالا خلاصی که بگم این بود که کلن ما فهمیدیم که در واقع از یه سال گذشته که اینکه همه دارن میرن سمت کلین آرکیتکچر و همه دارن میگن کلین آرکیتکچر خوبه و یه سری مزیت‌ها داره، ولی تا حالا هیچ کس به بدی‌هاش اشاره نکرده بود. یعنی این تفاوت کرد که میگفت شاید این سری مشکل‌ها داشته باشه، ولی چون همه میگفتن نه این خوبه، این کدو تستبل میکنه و اینا، همه از این میرفتن جلو. و اون بویلر پلیت باعث شده بود که فیچرها مهم کلین آرکیتکچر کلاً یکم محو شه برامون و همون قضیه تست و اینا که الان احتمالاً از یه چند ماه بعد ترند تست کلاً شروع میشه تو جامعه اوپن سورس و اینا، چون تا الان هر چی بوده بیشتر تو لایه معماری اپ بوده. و خب وقتی که کاتلین هم کلاً به ریلیز استیبل رسید و یه سری لایبرری یا فریم ورک ها زد، تا یه حد خیلی خوبی اون در واقع بویلر پلیت کلین آرکیتکچر میشه حذف کرد. یه مثالش همین مپر هست. یعنی قبلا احتمالا هر کی یه کلاس مپر میزد و توش حالا میومد، کاری که میکردیم بود که مپرها رو حالا توی لایه دیگه اضافه میکرد و خیلی کد زیادی داشت، ولی کاری که میشه کرد میکرد خیلی ساده، دیتا کلاسه که مثلا دارد اون اوتوولیو یا داره برای ما حذف میکنه و خود دیتا کلاسه میشه یه تابع خیلی ساده مثلا تو مثلا یوزر نوش و اون مدلی که داره میاد و مپ کنه به یه چیز دیگه و خیلی از نظر کدی هم خیلی پیوسته میشه، یه جورای این کد فانکشنال میشه. بعد گفتیم که یه سری کانسرن دیگه هم حالا تو کلا وجود داره، مثل سی آی سی دی و نمیدونم چیزهای مثل لاگینگ و آنالیتیکس و اینا، که اینا هم حالا ما میخوایم تو همین سمپلی که داریم با هم یه کار کنیم. و تایش هم بود که هیچ وقت هیچ سیلور بولتی تو این حوزه وجود نداره. اینکه هر کی بیاد بگه که نه مثلا الان یک کلنوا تمام میریم تو سمت آدی ایکس خیلی حرف بلیدی نیست، به خاطر اینکه هر چیزی خوبی و بدی خودشو داره و هر چیزی تو اسکوپ خودش میتونه در واقع گفت که این خوبه یا بده. کلن این جلسه اول بیشتر سر ریویو اینا بود و حالا بیشتر سر اینکه حالا اگه شما مشکلایی دارین و اینا رو بگین بعد تموم شدن این اسلاید که با هم یه حالا ریویوی داشته باشیم نسبت به هم که در واقع چیا خوبن چیا بدن چجوری با هم بریم جلو اینجور چیزا. و بعد اینم حالا من خیلی یه صحبت خاصی ندارم راجع به کلین آرکیتکچر، بیشتر سرم که اگه مشکلی دارین رو بگین که با هم یه حالا صحبت کنیم و حالا سلوشنی که موجوده رو بگیم. و سمپلش هم چه حالا کارهایی که چه من چه بچه ها تو حالا ترسی کافه بازار دیکی کالا اینا کردن و رفرنس خوبیه. این که حالا یه پروژه بوده که هم بزرگ بودن هم توش ما چند بار به یه سری بنبست رسیدیم و از اول زدیم و به سلوشن های خوبی رسیدیم. و این هم شد این ارائه هم. ولی الان هر کی هر سوالی داره بگه.
چطور میشه روی کی آرکیتکچر مثلا چند نفری کار کرد؟ مثلا من تیم دارم تو شرکت 4 نفره، چطور میتونم مثلا روی پروژه که کلینه تسکار حالا کاری حالا سوالش اینه که ما اگه داریم کلین میزنیم چون لایه های مختلفی داریم چجوری این لایه ها رو بدیم به آدم های مختلف فراموش تا رو دیولپ کنیم. کاری که الان ما کرده بودیم حالا تو تپسی این بود که در واقع اول که ما کلا اپلیکیشن رو شکل دادیم به دو قسمت، حالا مثلا بگیم پسنجر درایور و بچه اونجوری کار میکرد، ولی تیم که بزرگتر شد کاری که کردیم این بود که یه سری فیچر رو شکوندیم. مثلا یه نفر کلا تو پروسه تا قبل رایت کار میکرد، یه نفر تو پروسه از وقتی که اون دکمه ریکوست رو میزن تا وقتی که رایت بهش اصلا میشه، یعنی کلا تو ماژولای کار میکردن که در واقع یه جورای فیچر بودن. چیزی هم که تو اسپاتیفای هست اینه که اپو شکوندن به کلی ماژول، مثلا اون سرچ باکس خودش یه ماژوله و یه تیم دارن که فقط اون داره کار میکنه، یعنی خیلی وابسته به سایز تیم و اون که تیم چند نفره رو کلا این مدل. یکی از سوال نداره؟ چیزها چه جور جدا میکنید وقتی فیچر بیس شده میکنید اکتیویتی ها رو بخاطر اینکه یه مسئله یکی از چه دلیل باشه چه دلیل نباشه خودمونشون بس میگردیم وقتی که داری دیپندنسی اینا رو با هم دیگه مثلا میگیری وارد میکنی، من یه بار میخواستم که مثلا کلینش دکتری که دابت توضیح میده بیام کلا ماژول اپ رو جدا کنم و بگم که اوکی اون کلاس یو آی هم در واقع با اون وابسته نیست، اپ وابسته با اون. کلا که پاسیبل نبود بخاطر اینکه حالا چه درگیر بخواهی زادتش رو نکنی وقتی میخوای اینجکت کنی دیگه اون کامپوننت ها رو نداری اون باید که مثلا بخواهی اینجکتش کنی، بخواهی نیو کنی کلا کار قشنگی نیستش دیگه. هم میگم این بعد حالا این که خب نمیشه اپو نمیشه نتونستم حداقل من جداش کنم از اکتیویتیش، منطقی هم نداشت. بعد دیدیم که باز دوباره اگه بخوایم چند تا ماژول بزنیم که دیپند هم نباشن در اصلا نمیشه هم دیپند سیکل درست کردش اصلا با گرید حداقل، حالا شاید با بیلد سیستم بشه این کارو که بخوای بکنی. مشکلی که میخواد اینه که بالاخره یه دونه مثلا ماژول اپ اون اپلیکیشنت یه جایی هست دیگه و این اکتیویتی ها رو به نظر میاد نمیشه تو ماژولای جدا گذاشت. چیکار میکنی؟ از پرزنتیشن به بعد رو جدا میکنی؟ از چیکار میکنی؟ چیزی که حالا تو تفسیر هم داشتیم کردیم این بود که ما کلا یه ماژولی داشتیم که اگر از نظر کلین آرکیتکچری هم بهش نگاه کنید یه ماژول خیلی خیلی بالاییه، یعنی به همه دیپندنسی داره. کارش هم این بود که بایندینگ بین فیچرها رو توش مثلا مشخص میکرد که چجوری با چه روتینی اینا بتونه از این فیچر بده به فیچر بعد. کاری که کردیم این بود که هر در واقع فیچر مثلا فیچر سرچ از لایه پریزنتیشن تا لایه تا اینتراکتور خودش بود و کل این میشد یه فیچر. و حالا فیچرهای اینطوری داشتیم که از در واقع همون XML که تو UI میزنیم اکتیویتی حالا پریزنتر یا وین مدل و حالا اون چیزی که میخواد کال کنه به اونور تو خودش داشت، ولی لایه حالا دومین هم که جدا بود لایه دیتا و ریپوزیتوری ایمپلیمنتیشن ریپوزیتوری توی لایه دیگه بود. و خوبیش این بود که ما چون بعد یه مدت به این یعنی اینطوری شده بود اپ که فقط تغییرات یو آی می‌زدیم، تغییرات این که بخواد ای پی آی جدید اضافه شه خیلی کم بود و خب این خوبیش این بود که ما اگه فقط می‌خواستیم سرچ رو آغاز کنیم فقط خود ماژول سرچ آغاز می‌شد و از نظر بیل تایمی و اینا خیلی به ما کمک می‌کرد چون فقط همون یه ماژول بود تغییر میکرد، تعداد کلایی هم که توش بود کم بود، بقیه از کش گریدر استفاده میشد و خیلی سریعتر سبیل میکرد. بنابرای خواهد اکتیویتی های یعنی توی ماژول های مختلف بود؟ نه خود آره ماژول های مختلف بودن. بعد ماژول های مختلف باش سبودیم وقتی میخواستین مثلا ما اکتیویتی نداشتیم، با کاندکتور رفته بودیم و در واقع کنترل را عوضی شد و هندل کردنش تو اون لایه اون ماژول بالاییه که گفتیم که به همه دیپندنسی راحت تر بود، روتین رو اون مشخص میکرد و مثلا میدونست که الان باید از مثلا پیج هوم بره به پیج سرچ و فیچر هوم اول کار میکرد، هوم که تموم شد میرفت مثلا سرچ. فرگمنت هم این مشکل داری؟ فرگمنت هم آن فرگمنت هم نداشت یعنی کار میکنم ما کلنگ اکتیویتی داشتیم و تعداد دیگه کنترل داریم دیگه. کسی دیگه سوال نداره؟ بلند داد بزن بشه.
توی برنامه که میخواییم، توی پروژه که میخواییم بزنیم، دو حالت داریم، یعنی که اکتیویتی های مختلف استفاده کنیم برای ماجول های مختلف، قسمت های مختلف، یا اینکه با نویگیشن که الان ما داریم کار میکنیم سعی دارم میکنم اکتیویتی رو کمتر بذارم و روی فرگمنت ها و روی نویگیشن کار کنم. نویگیشن خود آرکیش کار کنه؟ بله بله. بعد این بعدا مشکل ایجاد نمیکنه بخواد روی مموری تاثیر بذاره جای دیگه؟ نه، در واقع ما هم چیزی که داریم، یعنی چیزی که تو کافه داریم این سمتش، همین در واقع تبدیل فرگمنت هایی که قدیم داشتیم اکتیویتی کلا به نویگیشنه. نویگیشن خودش یه سری محدودیت ها داره، مثلا اینه که هر در واقع اون روتین که دارین هر کدوم فقط یه دونه استکش تا یه دونه ظرفیت داره و خب اینطوری نیست که شما چند تا فرگمنت رو بتونین کش کنین. تو مثلا ایمپلیمنتیشن یه سری چیزا مثل باتم نویگیشن به مشکل می‌خورین، ولی اینکه کلا رفتم به این سمت، کلا خوبیش اینه که کلا روتین نوشتن برای اپ خیلی باعث این میشه که بتونیم اپ خیلی خوبتر هندل کنیم، که دستتون بازتر میشه به مرور زمان، که چجوری بتونین از یه سفر بعدا مثلا فرض کنیم که یه سفر رو میخواین بین دوتا روتین بیارین و خیلی راحت میتونین اضافه کنین، چون که باری که کلا داره، یعنی یه سری فیچر ها داره، مثلا نویگیشن آرگومنت پسینگشه، یه دونه خودمون چیزی که تو اندروید استودیو ویژوال بهتون نشون میده، کل اینا یه سری خوبیا داره، مموری لیک هم نمیخوره چون که یه خودش هندل کرد، یعنی هم استک رو میتونه که چجوری باید خالیش کنه، همین که لایف سایکل خودش هندل میکنه که چه موقعی میاد چه موقعی میره، مثلا اینکه با خود لایف سایکل اونر رو اینا هم اینتگریت شده، خود لایف سایکل اونر رو رجیستری خودشون یه سری کال بک میده و کال بکاش تا حد خوبی چیزن، در واقع میشه بهشون اعتماد کرد که دارن خوب کار میکنه. yeah. دیگه گفتی که کاندکتور استفاده کرده، خیلی جالب بود. تو با کاندکتور مشکلی پیدا نکردی؟ چرا؟ فیچرهایی که میخواستی تمام رو؟ ما دوتا کلا مشکل داشتیم. ما پرزنترامون رو با لودر اندروید در واقع داشتیم سیو میکردیم، بعد یه مدت فهمیدیم که یه ایشوی رئیس شده کلا تو گوگل ایشو تنگه، در واقع تو داک گفته که مثلا لودر رو وقتی که ویوتون دیستروی میشه اینم دیستروی میشه، ولی ما یه کیسایی داشتیم که در واقع توی یه سری گوشی خاص بود که خیلی زودتر حد میاد به آن دیستروی نرسیده چیز میشد، کیل میشد، یا حتی بعضی وقتا به آن دیستروی میرسید و کیل نمیشد و در اون اینستنس زنده نمید. یه دونش این بود کانداکتور هم یه سری مشکل ها خوردیم از جنس لود کردن، که بعضی وقتا یه سری کرش میخوردیم که باز میگم به یه سری دیوایس مخصوصا هواوی و اینا ربط داشت که اون یه سری مشکل ایجاد میکرد، ولی ما وقتی رفتیم اون کانداکتور که در واقع آرکیتکچر کامپوننت نبود اون موقع، در واقع یک سال اون پیش بود تقریبا و فکر کنم یه سال پیش هم کلا کانتریبیوت روش نکردم و کلا هم سولوشن خوبی نیست. آره، یه هفته آره یه کانتریبیوتی کرده. آره، ولی میام کانداکتور هم بده، یعنی آرکیتکچر کامپوننت که کلا معرفی شد، یعنی حتی مثلا تو تپسی هم که بودیم به این اشاره رسیدیم که مثلا نیاز نیست خیلی کار رو دیگه انجام بدیم، یعنی NVMe که تا قبل آرکیتکچر کامپوننت بود خیلی بد بود، یعنی همون MVP می‌زدیم، ولی وقتی این اومد کلا حالا نه این مدل رو گفته بهتون چه جوری تو ارائه قبلی کار می‌کنه یا نه، کاری که کلا ویو مدل پرووایدر آرکیتکچر کامپوننت انجام میده اینه که به ازای هر اکتیویتی یا فرگمنت یه دونه فرگمنت در واقع بدون ویو اضافه میکنه به همون اکتیویتی یا فرگمنت، ست ریتینش هم ترو میکنه که کلا زنده میمونه، بعد توش یه هشمک نگرمی داره از در واقع یه سری کیه و یه سری ویو مدل، و توش در واقع وقتی که تو شما مثلا میگین که این ویو مدل رو به من بده، خود اون لایف سایکل داره هندل میکنه بهتون میده، یعنی حتی اگه بخواید MVP هم با این برین جلو خیلی راحته، میتونی یه کدی شبیه خود همین این مدل اندروید بزنی و به لایف سایکل اونر رو ریسن کنی و تو اون لایف سایکل هایی که بهتون میده مثلا کار کنی که کدوم متد از چیز کار کنی. این دیگه من یه سال بپرسم،
ما پروژه که کار میکنیم SDK یا یه لایبرری داریم میزنیم واسه بقیه کلین آرکیتکچر فکر کنی این لایه و این ابستراکشن ها و اینجور چیزا شب بتون عملا هیچی کلا هم دیگه خیلی این آرکیتکچری که گفتی یعنی اگر چیزا تاک آن کرد واقعا فکر کنم تو بلنده برای 2012 ببینیم کلا کلین آرکیتکچر برای این معرفی کرد که ما میخوایم یه اپی بزنیم که از استوریج دیتای میگیره و سمپل خودش هم اینطوریه یه دیتا یه چیزی داریم حالا نمیدونیم دیتابیس مموری چیه از توش داریم مثلا دیتا میگیریم و یه جایی داریم نشون میدیم و سمپلش با وب شروع میشه و خب کل کلین آرکیتکچر لایه بندیه برای اینه که ما یه اپ در واقع ویژوال بتونیم بزنیم ولی وقتی میخوایم SDK بزنیم یا لایبرری بزنیم خب از معماری براش هست معماری مختلف و حتی پترن ها اصولا از پترن ها مختلف استفاده ما توی مثلا نمیدونم استراتژی پترن توش میارن یا مثلا فاساد میارن توش کارهای مختلف این شکلی میکنن وقتی میخوایم SDK بزنیم یک کاری غیر اپی بکنی خیلی معنی نداره بریم سمت کلین آرکیتکچر چون هم اصلا برای این کار ساختن چون داریم اینه که ما یه لایه داریم پرزنتیشن که اون دیتایی که داریم فچ میکنیم رو داریم یه جوری نشون میدیم یعنی تو SDK همچین چیزی ما اصلا یوز کیسی نداریم که دیتا رو یه جا بگیریم بخوایم نشون بدیم شاید اگه بخوایم یه لایبرری بزنیم که داره یه ویجتی توش میندازه شاید خوب باشه مثلا از پترن MVP اون VM توش بده ولی اینکه بخوایم کلین آرکیتکچر رو خیلی معنی نداره تو این چیزا یعنی اگر که حالا واسه لایبرری ها اینو بخوام پرینسیپال های اولیه رو اپلای کنم خیلی منطقی تره یعنی خود سالید رو بخوای اپلای کنی عملا همون کار رو میکنی دیگه عملا معماری که نیاز داره اصلا بازی معماری ها و پترن ها خیلی هاش از همون پرینسیپال ها اومده اونجا فکر میکنم خیلی اون چیزا معنی بده حالا بستگی داره کلا به پروژه ها ولی کلا من یه توضیح کلا طبق تجربه که تو چند جا داشتم اینکه ما هر جا که می‌رفتیم کلا کلین آرکیتکچر می‌بردیم بزنیم و حالا همه هم خوشحال بودن که دارن مثلا یه کاری می‌کنن که تو دنیا خیلی همه تازه دارن میرن سمتش اینا ولی یه مشکلی به وجود می‌آورد اصلی‌ترش هم بویلر پلیت بود مثلا 6 ماه یه سال که از پروژه می‌گذشت اتفاقی که می‌افتاد بچه‌ها خسته می‌شدن یعنی فیچر زدن یه کار خیلی زمان‌بر و وقتی بود و کاری که کلا من دیدم شرکت‌های مختلف حالا خارجی هم انجام می‌دن اینه که کلن یه تیم پلتفرمی دارن که پلتفرم آدمشون یکم فرق دارن کلن کارشون از جنس SDK تولید کردن و نمیدونم کارهای خیلی انفراستراکچری زدن اپه و بعد یه مدت که بچه ها مثلا دیموتیویت میشدن انگیزه نداشتن که توی این کود بیس الان کود بزنن میمدن یه سری کار انجام دارن مثلا اپو ماژولار میکردن و خب فان بود برای دیولپرها که هر چون ماژول که بکنی هر ماژول رو میتونی با یه معماری مختلفی پیاده سازی کنی و مثلا این اتونومی رو به بچه‌ها می‌دادن که شما مثلا بیا سرچ یه بار دیگه ایمپلیمنت کن مثلا با کوروتینز ایمپلیمنت کن و به هیچ پروژه دیگه آسیب نمی‌زد یا کلا میگم این یه بحثیه که اینکه کلین آرکیتکچر هم باز دوباره اون ایمپلیمنتی که دارین شما انجام میدین یه دوره زمانی داره احتمالا یکی دو سال دیگه خودتون هم حتی دوست نداشته باشین برید سمتش دلیلش هم خیلی واضحه چون کد بیس بزرگتر میشه فریم ورک ها و چیزهای دیگه به وجود میاد مثلا یه اتفاقی تو کاتین کنن افتاد این بود که فیچرهای زبونیش باعث شده که انقدر محبوب شه که یه سری بویلر پلیت که ما تو جاوا داریم کنن از بین میبره حالا تو اینجا من یه سمپلی رو دوستان بریم ببینیم اسمش تورنیدو افیکسه که تورنیدو افیکس یه لایبرریه برای جاوا افیکس و توش خیلی از فیچرهای در واقع چیز خاصی استفاده کرده در این حد که حتی تو کدش یه DSL زده که میشه CSS تعریف کرد و لایو اجرا شد خود هم اپاید استاپ و جاوا فیکس میذارن بعد توی میتونه اونی که کاتین چقدر میتونه باعث شه که اون کدی که قبلا بویلر پلیت بود و خیلی پیچیده اونا بود حتی بدون معماری خاصی در این حد که مثلا یه MVVM ساده توش به کار ببرین تا مدت ها میتونه کد رو استیبل میگرده این هم کلا یه نکته بود که اصولا یعنی تو تیما یعنی به پشت از شرکتی که حالی تا یه حدی بزرگترم همه اکثرا به این مشکل خوردن یعنی اینکه LVMی مثلا چند وقت پیش اعلام کرد که از ریاکت دیگه ریاکت نیتی دیگه استفاده نمی کنه دلیلش این بود که خب به مورد اول شاید مثلا
پروسه دیولپمنت سریعه، ولی بعد این مدت کلن یه سری باگا به وجود میاد، کد بیس گنده تر میشه که دیگه کسی علاقه به دیولپمنت نداره و الان اومدن الان نیتیو از اول میدن، یا فیسبوک هم نیتیو زده بود رفت ریاکت و دوباره اومد رو نیتیو. یعنی معماری و نمیدونم فریمورک ها اینا بدون زمان میمیرن زنده میشن و کلن نکتش اینه که ما نباید این حس کنیم که یعنی نباید این حس رو ببریم که کارمون اشتباه بوده. یعنی سیر زمانی باعث میشه که ما مثلا بعد این مدت اصلا نخواهیم دیگه از آریکس شوا هم حتی استفاده کنیم. آریکس شوایی که مثلا خیلی دیگه هایپ و همه دارن ازش استفاده میکنن و همه خوبه. این کلیتش بود. حل دیگه سوالی نداریم. ما توجه به تجاربی که داشتیم، مثلا شما یه پروژه رو MVP زدیم بعد تصمیم بگیم MVP هم شد، آیا اون پروژه قبل رو کلا می‌ریختیم دور یا اینکه نه رو همون تیپکتور می‌کردیم؟ من تو ترسی که بودم ما پروژه رو در واقع یه سال و نیم پیش با MVP شروع کردیم. آرکیتکچر کامپوننت هم که مثلا 6 ماه افان پیش اومد خدا، یعنی خیلی استیبل شده بود. کاری که یعنی قبل اینکه ما از اونجا بیامیم داشتیم پلان می‌کردیم بود که ما تقریبا بشیم روی سری ماژول کدای فعلی، یعنی MVP فعلی رو ببریم تو اونا بذاریم و شروع کنیم ماژول با یعنی فیچر بای فیچر ما کد رو عوض کنیم. مثلا می‌خواستیم مثلا از قسمت سر شروع کنیم، ببریمش رو ویو مدل و چیز در واقع ویو مدل و مثلا لایو دیتا رو بیم. و یه کاری هم کرده بودیم، ما همین که گفتم ویو مدل چجوری ایمپلیمنت شده، داشتیم سعی می‌کردیم یه پروژه‌ای بزنیم که همون رفتاری که ویو مدل داره رو تو پرزنتر بیاره و بعداً یعنی بعد اگه بخوایم ببریم ویو مدل صرفاً به جای پرزنتر بکنیمش ویو مدل. یعنی سعی می‌کردیم پرزنترامون رفتارش شبیه ویو مدل بدن، یعنی به جای اینکه به ویو بگن که مثلا فلان تکست رو نشون بده، می‌خواستیم که ابزرو کنه رو رفتاری که به پرزنتر برمیگردونه و اینجوری خیلی پارشیال میشه اپو آپدیت کرد به یه ورژن دیگه. یعنی از اول زدن ممکن نبود، ولی اینکه ما پروژه رو بشکنیم و اینطوری کنیم چند تا نکته مثبت داره. همینی که ما میتونیم بیزینس رو برسونیم، یعنی کاری که بیزینس داره رو انجام بدیم، همین که بچه‌ها دیموتیویت نمیشن از اینکه دارن یه سری کار مثلا بیهوده میکنن. یعنی خودشون رفتن این سری ماژول رو برای خودشون ریفکتور میکنن و حس مثلا بهتری داشتن که دارن یه چیز جدید توش میذارن. دیگه حله حالا یه توضیح راجع به جلسات بعدی بگم. اینو دیگه میخوایم چیز کنیم در واقع این پروژه رو تو کتاب بذاریم و روش هم جلسات بعدی بیاریم اینجا لایف کد تور ببریم به مهمگی انجام بدیم. نکتش اینه که یه سمپل خوبی میشه از اینکه اگه ما خواستیم یه پروژه جدید رو شروع کنیم بدونیم در واقع اگه میخواییم CI/CD توش به کار ببریم یه رفرنس خوبی داشته باشیم که چه جوریه. مثل در واقع رفرنس های مختلفی که حالا تو گیت هاب هست که یه دو مالا یه اپی رو زدن از لایه حالا CI/CDش تا معماریش، این هم در واقع یه رفرنسی میشه که بتونیم، یعنی فرقش اینه که میدونیم چه جوری میتونیم کراس پلتفرم بزنیم. نکته تیر آرتشا هم همین بود، میگفت این همه لایه بندی که کرده برای این بود که ما بتونیم اگه خواستیم مثلا از یه وب داریم مثلا چه از انگولار استفاده می‌کنیم، خواستیم برای مش ریاکت راحت بشه یا مثلا اندروید داریم می‌زنیم می‌خوایم برای رو iOS راحت بشیم، با زبونه مثل کاترین و سویفت نمیشه چون که خب کراس پلتفرم نیستن، ولی با کاترین الان تا یه حدی میشه کراس پلتفرم هم زد با کاترین نیتیو. یه کاری که میشه کرد اینه که بخش UI کلا با فلاتر بزنیم، حالا لایبرری جدید گوگل هم داده و بیزنس لاجیکتون کلا با کاترین نیتیو باشه. یه سری محدودیت ها داره، مثلا از جنس اینکه کامپانیون آبجکت ها رو نمیتونه خوب به نیتیو تبدیل کنه، ولی در حد یه پروژه خیلی کوچیک اوکیه و حالا تا اینکه حالا کاترین نیتیو هم به بلوغ برسه میشه حالا از این کار هم کرد. کلیتش بود، دیگه دستون درد نکنه.